فرح؟ بله مامان. وای دخترم تو کجایی؟ فرح بارون شدت گرفته، برو لباسا رو جمع کن دختر. مامان من تا 2 دقیقه دیگه جمعش میکنم. فرح مریم تو چرا همه سر توی کتابه؟ باشو خیلی بارون قشنگی داره میاد. بیا دیگه دختر جان، بعد اینا رو میتونی بخونی. عجله کن. فرح یه ذره آروم‌تر. شما دوتا دارین کجا میری؟ مریم دخترم ریز میشی یا دارین چی کار میکنین دخترا؟ به خدا مریض میشی. فقط 10 دقیقه وقت دارین. مامان شما بیاین زیر بارون، خیلی خوبه. مامان ببین چقدر خوش میگذره. تو هم بیا. نه سری بیاین داخل. تو به اینا یه چیزی بگو، خیلی وقته که زیر بارون رفتن. بذار خوش بگذرونن، هر روز که بارون نمیباره. تو هم دقیقاً مثل بچه ها. باشه خانم فهمیدم. دخترها 5 دقیقه دیگه 10 دقیقه دیگه میتونید اینجا باشید، بعدش بیاید تو. بالاخره خودتو مریض کردی. شما اینو خیلی لوس بار آوردین. منم زیر بارون رفتم اما ببینید هیچیم نشده. دختر تو با این فرق داری؟ آره دیگه بدنم مقاومه، اما این لوس و بچه ننست. بابا نه خیر، به خواهرت اینجوری نگو. حالا این مامانت کجا مونده؟ خانم اون دمنوشو وردا بیار، چقدر میخوای دیر کنی؟ اومدم بابا اومدم. خب نمیخوام. زود بخور. بیا تا داغه بخور. نه من دمنوش نمیخوام بابا. چرا دمنوش دخترم نمیخوام مگه چشه؟ بدنت گرم میشه. من اصلا اینو دوست ندارم. دوست داشتن و نداشتن نداری، باید بخوری تا خوب شی. بابا فکر نمیخوام. کن داروی خب بخوریش دیگه. بابا وای دختر. بیا دخترم آفرین. بگیرش دخترم آفرین. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.